سلام، من آرشم. اینجا کانال پرژن پوئتری و اگه شما دارید من رو میبینید از علاقه‌مندان به شعر هستید. پس بریم سراغ غزل 14 دیوان حافظ که الحق و الانصاف قشنگه. خب همونطور که عرض کردم رسیدیم به غزل 14 دیوان حافظ. اگر 13 غزل ابتدایی رو ندیدید لینکش رو این بالا گذاشتم، لینک پلیلیستش رو حتما مراجعه بکنید و ببینید، به خاطر اینکه خیلی جذابه. با دیدگاه حافظ هم آشنا میشید تو این 13 غزل. ضمن اگر هنوز کانال رو سابسکرایب نکردید همین الان سابسکرایب بکنید، زنگوله کنارش رو هم بزنید. رسیدیم به غزل 14. غزل 14 خیلی جذابه و زیباست، به خاطر اینکه مناظره یک عاشق و معشوق زمینی هست. ممکنه از خیال شاعر سرچشمه گرفته باشه، به خاطر اینکه شاعر هم مثل یک کارگردان، مثل یک نویسنده، وقتی که قصد ساختن و پرداختن یک غزل رو داره، مثل یک نویسنده که برای یک فیلم نویسندگی میکنه، ممکنه از خیال خودش مایه بذاره برای ترسیم این تصویر ذهنیش و اینکه خب به ما یک نتیجه‌ای برسونه، به ما یک پندی بده، به ما یک حرفی رو برسونه، حالا در قالب شعر، در قالب غزل، یا نه ممکنه حقیقتا این به نظر خود حافظ اومده باشه، این معشوق جذابی که امروز تفسیرش میکنیم که سنگدلم هست متاسفانه. حالا بریم جلو متوجه میشید. ولی این خیال پردازی در شعر رو من چند وقت پیش یه استوری تو اینستاگرامم گذاشتم، الان شعرشو آوردم این مقدارشو براتون بخونم، این ابتداشو براتون میخونم، حتما نظرتون رو راجع به این تفسیر این شعر به من بگید. شعر از حسین صفا هست و از کتاب این دست بی صدا که من خودم خیلی جذاب بود برام. یه 3 بیتش رو براتون میخونم تا متوجه عرض من بشید که خیال شاعر میتونه چه تصویر جذابی رو براتون درست بکنه. میگه تو خواب نافه ببین تا به خواب نافه تو گلابدان شود از رشک ناف آهوها. تو خواب عطر ببین، خواب شب ببین در خواب که بوی عطر بگیرد پتوی شب بوها. به خواب و راه برو توی خواب تا پاها درختهای تناور شوند و میوه دهند و با 2 چشم سیاحت به خواب پوست برو که با هلو مترادف شوند آلوها. که چشمهای تو در خواب شمس و مولوی اند، قرین همند. که چشمهای تو در خواب شرح مثنوی اند. که چشمهای قشنگت قشنگ دهلوی اند، قشنگ البته در سایه سار ابروها. نظرتون راجع به این شعر و تفسیرتون رو راجع به این شعر حتما بر من کامنت بکنید. این رو براتون خوندم که بدونید یه شاعر میتونه چقدر خیال پردازی بکنه. پس هر آنچه که میخونید و هر آنچه یک شاعر برای شما سروده صرفاً تصویری نیست که با چشمش دیده باشه یا حتما انقدر این تعداد به عنوان مثال حافظ معشوق داشته باشه، چون توی دیوان حافظ یه حدود 40-50 تا از غزلاش به زعم من عارفانه هست و الباقیش عاشقانه هست و خب آدم اگه بخواد هم وقت نمیکنه این همه معشوق داشته باشه، در صورتی که میتونه این اشعار جذابیتش به این باشه که میخواد به شما حرفی رو برسونه در قالب یک غزل عاشقانه. بریم با هم بخونیم غزل شماره 14 رو. میگه گفتم ای سلطان خوبان رحم کن بر این غریب. گفت در دنبال دل ره گم کند مسکین غریب. گفتمش مگذر زمانی، گفت معذورم بدار. خانه پروردی چه تاب آرد غم چندین غریب. خفته بر سنجاب شاهی نازنینی را چه غم، گرز خار و خاره سازد بستر و بالین غریب. ای که در زنجیر زلفت جای چندین آشناست، خوش فتادان خال مشکین بر رخ رنگین غریب. می نماید عکس می در رنگ روی مهوشت، همچو برگ ارغوان بر صفحه نسرین غریب. بس غریب افتاده است آن مور خط گرد رخت، گرچه نبود در نگارستان خط مشکین غریب. گفتم ای شام غریبان طره شب رنگ تو، در سحرگاهان حذر کن چون بنالد این غریب. گفت حافظ آشنایان در مقام حیرتند، دور نبود گر نشیند خسته و مسکین غریب. بریم برگردیم تفسیرش کنیم.
خب بریم سراغ تفسیر این غزل که از همون بیت اولش متوجه عرض چندی قبل من میشید که عرض کردم بهتون معشوق سنگ دل بوده، به خاطر اینکه عاشق توی این غزل هر کاری میکنه که گوشه چشمی معشوق بهش نشون بده انگار نه انگار. تظلم خواهی میکنه، با عجز و ناتوانی صحبت میکنه، سعی میکنه جلب توجه بکنه، اصلا انگار نه انگار. معشوق توجه نمیکنه، هرچی عاشق از شرایط دشوار خودش توی این غزل حرف به میون میاره. در بیت اول میگه گفتم ای سلطان خوبان رحم کن بر این غریب، گفت در دنبال دل ره گم کند مسکین غریب. غریب در معنای لغوی به معنای دور افتاده از وطن هست، یعنی کسی که در جایی است که جایگاه زندگیش نیست عملا. ولی خب بخوایم تفسیر دقیقی داشته باشیم، معنای دقیقش به کسی میگن که احساس بیکس بودن میکنه و احساس تنها بودن میکنه، احساس خلوت بودن اطرافش رو میکنه. و مسکین هم که به آدم بینوا میگن. میگه گفتم این سلطان خوبان، معشوق رو سلطان خوبان خطاب میکنه، یعنی پادشاه خوبرویان، پادشاه زیبارویان، یعنی پادشاه خوبرویان و زیبارویان. به من غریب مسکین یه رحمی بکن. و معشوق در جواب چی میگه؟ گفت در دنبال دل ره گم کند مسکین غریب. معشوق هم بهش میگه هر کس که به دنبال در خواسته های دلش و تمناهای دلش بره، بی تردید مثل تو راه خودش رو گم میکنه، مثل یک انسان بینوای غریب گوشه افتاده راه خودش رو گم میکنه. و تو هم چون دنبال تمنای دلت رفتی عاشق من شدی، مسلما هم اینجوری مثل یک بینوا سرگردان خواهی بود. جای دیگه میگه حافظ، میگه به دام زلف تو دل مبتلای خیشتن است، بکش به غمزه که اینش سزای خیشتن است. یعنی عاشق شدی سزات همینه دیگه، خودش هم پذیرفته. در بیت دوم میگه گفتمش مگذر زمانی، گفت معذورم بدار، خانه پروردی چه تاب آرد غم چندین غریب. بی‌انصافی بوده. معذور داشتن به معنای عذر پذیرفتن و معاف کردن هست، صرف نظر کردن. و خانه پرورد به کسی میگن که در خانه و خانواده رشد و بالندگی پیدا کرده و بزرگ شده. این معنیش این نیست که بقیه تو خیابون بزرگ شدن، بقیه هم همه تو خونه بزرگ شدن، ولی خانه پرورد هم ردیف کلمه ناز پرورده میمونه، یعنی کسی که در ناز و نعمت بدون سختی بزرگ شده. اینجا داره میگه گفتمش مگذر زمانی، گفت معذورم بدار، یعنی بهش گفتم، به معشوق گفتم یه لحظه صبر کن نرو، مگذر زمانی یعنی یه لحظه صبر کن، یعنی تحمل کن ببین من چی میگم. گفت معذورم بدار، گفت عذر منو بپذیر، من نمیتونم بمونم، اصلا نمیتونم درکت بکنم. چرا؟ چون خانه پروردی چه تاب آرد غم چندین غریب، یعنی کسی که تو خونه در ناز و نعمت پرورش پیدا کرده و از غم غربت و غریبی چیزی نمیدونه، چجوری میتونه غم و اندوه یک غریب رو تحمل بکنه و بفهمه؟ چجوری میتونه درکش بکنه؟ کسی رو که دنبال دلش رفته و راهش رو گم کرده، غریب افتاده یه گوشه، کسی که ناز پرورده بوده چجوری میتونه اینو درکش بکنه؟ بنابراین برای همین میگه منو معذورم بده، عذر منو بپذیر، من وایسم به کجای حرفتو گوش کنم؟ تو هر چقدر به من عجز و لابه بکنی از عشقت بگی، من متوجهش نمیشم که. حتی خب اینجا متوجهش میشه ولی خب نمیخواد بروش بیاره. حکایت اون ناز که معنی آره میده. جای دیگه هم حافظ میگه حافظ اندیشه کن از نازکی خاطر یار، برو از درگهش این ناله و فریاد ببر. یعنی داره میگه بهش شکوه نکن، خاطر یار حتی اگر به نمیگه، خاطر یار نازکه، با یه عتاب و خطاب تو دلش میشکنه. اگر میبینی اینجوریه، این آه و نالتو بذار رو دوشت با خودت ببر، بهش نگو، چون درکش نمیکنه. اگرم درکش بکنه یه وقتی خدای نکرده میرنجونش. در بیت بعدی میگه خفته بر سنجاب شاهی نازنینی را چه غم، گرز خار و خاره سازد بستر و بالین غریب. بی انصاف بوده قشنگ. سنجاب به معنای سنجاب حیوانی هست که شکل سمور هست ولی پوست خاکستری رنگ داره، خیلی پوست گران قیمت و ارزشمندی هم داره. این سنجاب شاهی یعنی این پوستینی که برای شاه از پوست سنجاب درست میکردن، حالا یا تشکچه‌ای براش درست میکردن یا این پوستینی که روی دوش مینداخته. خاره هم که اینجا به معنای سنگ سخت و سنگ خارا هست.
در مصرع اول ببین این بیت در ادامه بیت قبلی است. در بیت قبلی عاشق داشت بهش میگفت که یه دقیقه صبر کن ببین من چی میگم. اصلا حاضر نبود بیسته گوش بکنه که معشوق چی میگه. گفت منو معذور بده، من اصلا نمیفهمم تو چی میگی. من ناز پروردم، تو خونه پرورش پیدا که همیشه دورم پر بود، اصلا نمیفهمم غم غربتی که تو میگی چی هست. اصلا درکت نمیکنم. اینجا داره در ادامه اون توضیح میده معشوق خودش رو که چرا درک نمیکنه. میگه خفته بر سنجاب شاهی نازنینی را چه غم. این من ناز پرورده که همیشه تو ناز و نعمت بزرگ شدم، رنج و درد نکشیدم، اصلا نمیدونم غم غریبی چیه، همیشه سرم رو بر بالین نرم در حقیقت پوستین سنجاب گذاشتم. اصلا من چه غمی دارم، چجوری میتونم درک بکنم غم کیو؟ غم کسی که زخار و خاره سازد بستر و بالین. میگه من چجوری غم یه آدم غریبی مثل تو رو درک بکنم که وضعیت اینقدر مشکل، سر روی خشت خام و سنگ خارا میذاری، سنگ سخت میذاری و میخوابی. از من چه انتظاری داری؟ اصلا پارادوکسه، من نمیتونم درکت بکنم. برای همین اصلا نمیشه که حرف عاشق رو گوش بکنه. در جای دیگه خود حافظ میگه نگرفت در تو گریه حافظ به هیچ روی، حیران آن دلم که کم از سنگ خاره نیست. حیرونم از این که اون چیه اون دل تو که از سنگ خارا هم سفتره. در بیت بعدی میگه ای که در زنجیر زلفت جای چندین آشناست، خوش فتادان خال مشکین بر رخ رنگین غریب. اینجا خال مشکین میگن، خال مشکین هم میگن، منظورشون همون رنگ مشکی هست. و لغت غریب اینجا در انتهای مصرع دوم با اون غریب هایی که در ابیات بالا گفتم فرق میکنه. اینجا ایهام داره. معنی نزدیکش، معنی اولش این هست که خب غریب دور افتاده از وطن، کسی که احساس تنهایی میکنه، و معنی دورترش به معنای شگفت انگیز هست. دقت کردید وقتی چیزی رو میبینید که خیلی عجیبه، شگفت انگیزه، وقتی میخواید تفسیرش بکنید بگید چیز عجیب و غریبی بود، چیز غریبی بود. این همون غریبه. اینجا داره میگه ای که در زنجیر زلفت جای چندین آشناست. آشنا هم اینجا به عشاق دیگه اشاره میکنه. میگه کسی که در میان حلقه های گیسوی تو دلهای فراوونی به زنجیر کشیده شدن، به بند کشیده شدن. برای همین لفظ زنجیر رو استفاده میکنه، چون زنجیر پابنده، آدم رو در بند میاره، در بند میکشه. داره میگه کسی که تو این چین و شکن گیسوی تو در این چین و شکن زلف تو کلی آدم دلشون رو سپردن، دل داده هستن، کلی آدم اسیر این چین و شکن و این جذابیت گیسوی تو هستن. خوش فتادان خال مشکین بر رخ رنگین غریب. این رخ رنگین داره به رنگ‌های داخل صورتش اشاره میکنه. احتمالاً گونه‌های سرخی داشته، احتمالاً چشمان سیاهی داشته، لبش همینطور سرخ بوده و این خال مشکین رو میگید چقدر قشنگ و جذاب و شگفت‌انگیز روی صورت تو قرار گرفته. با رنگ‌های دیگر اجزای صورت چه هارمونی قشنگی ایجاد کرده. استثنایی نشسته، یونیک شده عملاً. خوش فتادان خال مشکین بر رخ رنگین غریب. خیلی جذاب. جای دیگه هم میگه خال مشکین که بر آن عارض گندمگونه است، سر آن دانه که شد رهزن آدم با اوست. این رخ گندمگونه تو این خال سیاه خیلی روش خوب نشسته. بیت بعدی که یک تشبیه جذاب و یک اغراق جذابتر داره. میگه می نماید عکس می در رنگ روی مهوشت، همچو برگ ارغوان بر صفحه نسرین غریب. می نماید یعنی نشان میدهد، منعکس میکنه. مهوش هم به معنای این هست که مانند ماه. مهوش یعنی مثل ماه. در مصرع اول میگه می نماید عکس می در رنگ روی مهوشت. مثل چی؟ مثل چیزی که توی مصرع دوم میگه صورت تو انقدر مثل مهوشه، عین ماه سفید و نورانیه. این عکس این جام باده و جام شرابی که من در دست میگیرم یا تو در دست میگیری، به هر حال در اون نزدیکی، روی صورت تو منعکس میشه و میفته. مثل چی؟ همچو برگ ارغوان بر صفحه نسرین غریب. یعنی مثل این اینقدر استثنایی، مثل این میمونه که تصویر برگ گل ارغوان روی گلبرگ نسرین که سفیده افتاده باشه. همینقدر غریب و شگفت انگیزه. تشبیه زیبا و لطیفی که اینجا شکل گرفته اینه که صورت مهوش یار
مثل برگ گل نسرین سفید در نظر گرفته شده. در مصرع اول میگفت مهوشی تو، صورتت انقدر سفید و نورانیه، به گلبرگ نسرین در حقیقت تشبیهش کرده. دومین تشبیه جذاب اینه که تصویر ارغوانی رنگ شراب رو دقیقاً همگون کرده به مانند گلبرگ گل ارغوان، که میگه همون جوری که عکس این باده تو صورت تو میفته عین این مونه که گل در حقیقت رنگ ارغوانی گل ارغوان روی گلبرگ سفید نسرین افتاده باشه. بسیار زیباست. جای دیگه میگه آن روز شوق ساغر می خرمنم بسوخت، کاتش ز روی عارض ساقی در آن گرفت. در بیت بعد که من تفاسیر عجیب و غریبی هم ازش دیدم که حتما الان اصلاحش میکنم، میگه بس غریب افتاده است آن مور خط گرد رخت، گرچه نبود در نگارستان خط مشکین غریب. دیدم من بعضی از دوستانی که تشریح کردن این غزل رو، مور رو اینجا همون معنی ساده مورچه برداشت کردن. مور خلاصه مورچه هم هست، در صورتی که اینجور نیست. شما اگه یه مقدار دقیق بشید توی ابیات و توی لغت‌های داخل بیت، متوجه موضوع میشید که مور در لغتنامه ها معنی موج و تموج هم داره. همین موج خیلی ساده است. میگه بس غریب افتاده است، یعنی بد جوری شگفت انگیز و زیبا نمایش پیدا کرده. آن مور خط گرد رخت، یعنی این موج و تموج موهای جذاب تو گرداگرد صورته. بس غریب افتاده، این موهات که دور صورتت میریزه، این تموجش بد جوری شگفت انگیز و زیبات میکنه. گرچه نبود در نگارستان خط مشکین غریب. نگارستان به کجا میگن؟ به کارگاه نقاشی و خطاطی میگن. میگه عجیبم نیست، همچین خیلی هم چیز غریبی نیست، به خاطر اینکه توی نگارستان، توی کارگاه نقاشی و خطاطی، تا دلت بخواد از این موجهای رنگین هست، تا دلت بخواد خطوط مشکی مواج هست و بازی با رنگ ها هست و تو هم که صورتت عین نگارستان، عین تخته نقاشی میمونه. بنابراین همچین خیلی هم غریب نیست این همه زیبایی و این همه تموج و این همه رنگ توی اون صورت. مسلماً جذابیت هم داره. این بار اول هم نیست، سابقه داره، مسبوق به سابقه است، این که حافظ اینقدر به گرداگرد صورت معشوق نکته بینانه توجه بکنه. یه بیتی داره حسن و زیبایی رو به یک دایره تشبیه کرده و این دایره صورت معشوق است. خال رو مرکز این دایره دونسته و مدار این دایره رو هم خط. گفته ای روح ماه منظر تو نوبهار حسن، خال و خط تو مرکز حسن و مدار حسن. در بیت بعدی که حافظ خیلی جذاب توامان همراه هم نشون میده چه لرزه‌ای بر پیکرش افتاده از زیبایی معشوق و هم از اون ور معشوق رو با شیطنت خاصی عتاب و خطاب هم میکنه. میگه گفتم ای شام غریبان طره شب رنگ تو، در سحرگاهان حذر کن چون بنالد این غریب. طره به بخشی از مو میگن که این جلو روی پیشانی میریزه و خب خیلی زیباست، چهره معشوق رو خیلی دلبر میکنه و عملا لرزه میندازه بر تن عاشق، انقدر دلبر میکنه معشوق رو این مویی که روی صورت میفته از روی پیشانی. شب رنگ هم که به معنایی هست، یعنی رنگ شب، یعنی سیاه رنگ. و این شام غریبان که یک تعبیری هست به اشتباه مصطلح شده برای ما توی فرهنگ ما به یک اتفاقی که اتفاق مذهبی، ولی اینطور نیست. علت به وجود اومدن این تعبیر شام غریبان این هست که وقتی یک غریبی، یکی که در حقیقت دور افتاده از دیار خودش، در دیار غربت هست، سرگردان هست، معمولا به خاطر اینکه امکانات نداشتن شمع و چراغ و این حرفا، شب خیلی غم انگیز و تاریک و وحشتناکی رو سپری میکرد. از اونجا دیگه این ترکیب در حقیقت شام غریبان شکل گرفته. یعنی که یک غریب وقتی در یک دیار غربت یک شبی رو سپری میکنه بدون هیچی، قاعدتا شب تاریک و غم انگیزی داره. اینجا هم داره میگه که به عاشق میگه گفتم کسی که این طره مشکین تو، این موهای مشکین تو که روی صورت ریخته، از شدت سیاهی مثل شام غریبان میمونه و لرزه بر پیکر آدم میندازه. اینقدر سنگدل نباش، اینقدر سنگدل نباش. در سحرگاهان حذر کن چون بنالد این غریب.
به حال عاشقان غریبی مثل من بی‌توجهی نکن، چون سحرگاه که میشه این غریب مسکین اگه یه آه از نهاد بکشه و ناله بکنه ممکنه این آه دامنتو بگیره ها، این آتش این آه دامنتو بگیره. از تندخویی و اینجوری بی‌محلی کردن پرهیز کن. عرض کردم در مصرع اول بهش نشون میده که چقدر لرزه به وجودش افتاده از زیبایی معشوق، و در بیت دوم داره اینجوری بهش میگه که اینقدر تندخویی نکن، اینقدر منو ندیده نگیر، همین شام غریبان من میگذره و من نزدیک سحر. عرض کردم راجع به سحر معتقد هستن که دعای سحرگاه دعای موثرتر و گیراتری هست، برای همینم میگه دم سحر، میگه مراقب باش، من اگه اینجوری این شام رو در غریبی سپری بکنم این شب رو، بالاخره این شب صبح میشه، بالاخره دم سحرم میاد و من در سحرگاهان حذر کن چون بنالد این غریب. یعنی دم سحر حواست باشه که من اگه آهی بکشم این آه دامنت رو میگیره ها. البته که خب قاعدتاً آه یک عاشق هیچ وقت دامن معشوق رو به این شکل نمیگیره، صدمه‌ای به معشوق نمیزنه. جای دیگه حافظ میگه گر از این دست مرا بی سر و سامان داری، من به آه سحرت زلف مشوش دارم. و بیت آخر که حافظ نشون میده بهتون چقدر هنرمنده در سرودن غزل، که یک مفهوم و تعبیر عارفانه رو با عاشقانه در هم آمیخته که شما رو به شک بندازه. البته عرض کردم این شعر یک گفتگوی عاشقانه زمینی است، اما از یک تعبیر جذاب توش استفاده کرده که عرض میکنم. میگه گفت حافظ آشنایان در مقام حیرتند، دور نبود گر نشیند خسته و مسکین غریب. این حیرت به معنای خیرگی، سردرگمی و سرگردانی است. عرضم اینجا بود که یک مفهوم عرفانی رو هم آمیخته با یک مفهوم عاشقانه. این حیرت یکی از منزلگه‌های سیر و سلوک هم هست برای عرفا. این دوتا معنی رو قشنگ با هم در آمیخته. این دور نبود هم یعنی بعید نیست. معشوق اینجا داره از زبان معشوق صحبت میکنه دیگه. معشوق گفت حافظ آشنایان در مقام حیرتن. این معشوق گفت حافظ تو چه توقعی داری؟ آشنایان یعنی اون عشاق قدیمی‌تر من هنوز تو مرحله سرگردانی و حیرت موندن، هنوز سرگشته و حیرون موندن، نتونستن یه قدمی پیش بذارن نزدیک من بشن. تو چه انتظاری داری؟ دور نبود گر نشیند خسته و مسکین غریب. میگه عملا خیلی دور از انتظار و عجیب و غریب هم نیست که یه غریب و بیگانه این مثل تو، این همه من عشاق قدیمی دارم هنوز اینا رو بهشون توجه نکردم، یه نیم نگاهی به اونا نکردم، اونا هنوز در مقام حیرت باقی موندن. خیلی دور از انتظار عجیب نیست یکی مثل تو غریب و بیگانه که تازه تو این وادی پا گذاشته ناتوان یه گوشه بشینه و خیره بمونه. حالا کار داری تو. جای دیگه میگه هر که خواهد که چو حافظ نشود سرگردان، دل به خوبان ندهد و از پی ایشان نرود. بریم برگردیم باقی حرفا رو میگم. خب ممنون از اینکه این پست رو هم همراه من بودید. ممنون ازتون که حتما نظرتون رو زیر پست برای من کامنت میکنید و ممنون تر میشم از اینکه اگر از پست لذت بردید حتما لایکش بکنید و به بقیه عزیزانتون هم شیرش بکنید که اونها هم لذت ببرن. به غزل 14 رسیدیم. تو این حد فاصلی که این 14 غزل رو با هم تفسیر کردیم و خوندیم به رشد پرداختم. من هم در کنار شما خیلی لذت بردم. یک جامعه کوچیکی رو که همه عاشق شعر و شاعری هستیم و تفسیر شعر جمع کردیم دور هم دیگه و با هم لذت میبریم و با هم رشد میکنیم. و حداقلی ترین اتفاقی که برامون میفته اینه که این اشعار به گوشمون میخوره و کم کم زنده میشن این شعرا و این مشاهیر که برای ما حقیقتا منظومه‌های ارزشمندی رو باقی گذاشتن و ما قدرش رو ندونستیم و امیدوارم که من بعد این قصه عوض بشه. اگر داخل یوتیوب من رو دارید میبینید حتما کانال من رو همین الان سابسکرایب بکنید و زنگوله کنارش رو بزنید که از بقیه پست‌ها جا نمونید. همینطور اینستاگرام، اگر در اینستاگرام من رو میبینید حتما پیج رو فالو بکنید به خاطر اینکه پست‌های جذابی اونجا براتون در نظر گرفتم. و بقیه شبکه‌های اجتماعی من مثل تلگرام که برای ارتباط با خود من مناسب هست. یه وقت اگر درخواستی برای تشریح یک غزل داشتید یا هر سوال دیگه اونجا پاسخگو هستم بیشتر. و بقیه شبکه‌های اجتماعی مثل فیسبوک و لینکدین که مناسب شیر کردن پست‌های من بین عزیزان و دوستانتون هست که بهش علاقه دارن.
اگر قصد همیاری به مجموعه پرشن پوئتری رو دارید، اگر داخل ایران هستید از لینک آیدی پی و اگر خارج از ایران هستید از لینک پیپل که بچه‌ها این بالا براتون گذاشتن استفاده بکنید و همیاریتون رو به دست ما برسونید که در تسریع این پست ها به ما کمک میکنه و همچنین بهبود کیفیتش. امیدوارم همواره همراه من باشید و این جامعه رو با هم بزرگ و بزرگتر بکنید. توی پست های بعدی هم میبینمتون. به سلامت.